سپه چی شده نزنین؟ کادو کادوی سارا اینا الان چل در دستم افتاد شکست. چی شد؟ شانس رو میبینی الان که دیگه هیچ جا باز نیست. گیرم بازم باشه، انقدر دیر کردیم که نمیرسیم بریم کاری بکنیم که. خب پس چیکار کنیم سپه؟ بدون کادو که نمیتونیم بریم. اشکال نداره دیگه، شده دیگه. سوار شو بریم. چی اشکال نداره؟ ما با اینا خیلی تعارف داریم، الکی که نمیتونیم بریم همینطوری. خب چیکار کنم الان؟ لحظه آخر کادو از کجا گیر بیارم من؟ نمیدونم، من بدون کادو روم نمیشه بریم. عزیز من، خب میریم بهشون میگیم چی شده. وا چی رو ما میریم بهشون میگیم؟ زشته عزیز من، الان که نریم که زشتره که. من بدون کادو نمیام. عجب گرفتاری شدیم. ما الان کادو از کجا گیر بیارم من؟ یکم فکر کنی ببینی چی کار کنیم الان. آخه نازنین جان، مشکل که یکی دوتا نیست. شما که به هر چیزی رضایت نمیدی، یه کادو میخوایم بخریم کل شهر رو باید زیر رو کنی. الان دیگه وقت این کاره؟ واقعا که من این همه وقت میذارم یه چیز آبرومندانه با قیمت مناسب پیدا کنم، اون وقت چه حرفی تو من داری میزنی؟ خب حالا میگی چی کار؟ سلام علیکم، قربان شما برسی. الان میگی چی کار؟ نریم. من که زنگ نمیزنم بهشون بگم ما نمیایم، باید دلیل چرت و پرت بیارم منم این کار نمیکنم. خودت زنگ بزن. من زنگ بزنم؟ پس من زنگ بزنم. بچه ها صداتون خیلی بلند بود، مشکل داریم؟ کادو نداریم؟ بیاییم بریم ببینیم چی کار میتونیم بکنیم برای کادو. موافقی؟ موافقم، بریم. اوکی، بریم بشینیم. سلام، من زهرا هستم. من این فیلمو که دیدم یاد خودم افتادم. خیلی وقت آدم به نظرم تو این شرایط گیر میکنه، به خصوص اولای آشنایی یا مثلا اولای زندگی مشترک. این اتفاقاییه که خیلی ممکنه پیش بیاد و زن یه تصویری از رفتن به مهمونی داره، مردم یه تصویری داره و خیلی سخت، شرایط سختیه. خب هرچی زمان میگذره آدم طرز فکرش هم تغییر میکنه و بزرگتر میشه. من الان طرز فکرم با 11 سال پیش که وقتی با احسان ازدواج کردم خب خیلی متفاوته. اون موقع اگر که این اتفاق میافتاد من هم همین ریاکشنی که الان توی این فیلم دیدیم احتمالا داشتم، ولی کن الان نمیگم دست خالی میرم، ولی شده چه میدونم از سر خیابون یه بسته شکلات انقدری میگیرم، ولی توضیح میدیم که این اتفاق افتاد، اینجوری شد، حالا ایشالا دفعه بعد و فلان از رو داستم. من امیر هستم. به هر حال مدیریت بحران، اینا همه همون مدیریت های بحرانه که تو زندگی ها پیش میاد و تو موقعیت های مختلف آدم قرار میگیره و خب همهشون به نظر من میشه یادشون گرفت و باید یادشون گرفت. در مورد حالا این اتفاقی که افتاده بود که خیلی هم کامنه، خیلی اتفاق میفته بین زن و شوهرها که با هم دید مختلفی، همونجور که زهرا گفت، دیدای مختلفی برای رفتن به مهمونی داره. اینکه حالا چجور با هم توافق بکنن اون قضیه رو حل بکنن، ولی مهمترین چیز به نظرم اینه که باید ببینن که چجور میتونن خودشون هپی باشن. و مثلا با یه برخورد خیلی ساده خیلی وقتا میشه مشکلی رو حل کرد، ولی ما پیچیده‌ترش میکنیم چون از دید دیگران هی بهش نگاه میکنیم و اینا، این قضیه رو سخت‌تر میکنیم. چه اتفاق بدی افتاد براشون؟ به حال زحمت کشیدن، وقت گذاشتن، کادوی انتخاب کرده بودن و حالا باز میگم بستگی داره به اون که اون جایی که میخواستن برن چقدر با اون طرف راحت بودن، خیلی آشنایی دور داشتن، نزدیک داشتن، اینا خیلی مهمه تو تصمیم گیری این قضیه. ولی خب دست خالی رفتن رو منم زیاد باش اوکی نیستم و ترجیح میدم حتی اگر طرف خیلی هم با هم نزدیک و آشنا و دوست صمیمی هم که باشه، حتی اگه شده با یه گیفت کارت هم شده این قضیه رو پوشش بدم و قضیه رو تعریف کنم که چه اتفاقی افتاده و انتخابم چی بوده براتون و حالا خواستید میتونیم همونو یا به انتخاب خودتون بدید یا کادوی دیگه با سلیقه خودتون بگیرید از طرف ما. شاید من الان این اتفاق برام بیفته میگم اوکی مهم نیست،
این اتفاق افتاده، مهمونیمو میرم، از طرف عذرخواهی میکنم و دفعه بعد براش کادو میگیرم میبرم. من خودم به شخصه موقعی که خیلی خستم و تو این محیط قرار میگم، تو این ریاکشنی که الان شما میگین که خسته باشی چه عکس العملی داری، واقعا خیلی مواقع نمیتونم خودم رو کنترل کنم و الکی غر میزنم، خیلی الکی، یعنی اصلا بعدش خودم میگم خب چرا این کار کردی، الان چرا بهش گیر دادی، اینو گفتی، اصلا چون ربطی به داستان نداری صحبت تو. ولی خب میگم و خوشحالم از این که احسان کاملا منو دیگه میشناسه و در این شرایط به هیچ عنوان صحبت نمیکنه، سکوت میکنه که من تمام عصبانیت و خشمم میزنم بیرون. بعد که تموم میشه من دیگه خاموش میشم، تازه مثلا میشینه حرف میزنه که مثلا حالا الان خسته ای، این کارو بکن، بشین، حالا دلیل نداره، حالا این کارو بکن، میدونین، اینجوری کاور میکنه. ولی خب من بیشتر مواقع اصلا عمل نشون میدم دیگه، خیلی کم پیش میاد که موقعی که خستم یا اینکه یه چیزی هست بتونم سکوت کنم. اگر یه اتفاق اینجوری میفته و خب وقتی میریم به اون مهمونی واقعا توضیحش میدیم و یه فان هم ازش میسازیم و اونو با یه فان توضیح میدیم و سعی میکنیم اونو برای حالا مهمونی بعدی اگر برای خونه ای بوده یا حالا هر چیزی بوده حالا به صورت کادو رو جبرانش بکنیم. ولی همین واقعه رو سعی میکنیم فانش بکنیم و برای اونها هم میگیم آره اینجوری شد، با هم هم یکم درگیر شدیم و اینا، ولی خب به هر حال اومد. حل مشکل یکی از نکته های خیلی ضروری برای حفظ و تداوم یک رابطه است، اما گاهی اوقات میبینیم که افراد به دلیل اینکه آشنایی ندارن با روش های حل مسئله، متاسفانه در زمانی که میخوان مسئله ای رو حل کنن در واقع مشکل و مسئله جدیدی رو هم اضافه میکنن، یعنی خود حل مسئله تبدیل میشه به یه مشکل و یه مسئله تازه که رابطه رو به خطر میندازه. اما چطوری میتونیم از این مهارت استفاده کنیم؟ توی این ویدیو و ویدیوهای بعدی بهش اشاره میکنم. اولین قدم این هست که مشکل رو به درستی شناسایی کنیم. گاهی اوقات ما تمرکزمون رو میذاریم روی حواشی مشکل به جای اینکه روی خود مسئله تمرکز کنیم. به همین دلیل اولین قدم این هست که شناسایی کنیم مشکل چیه و قرار هست در مورد چی صحبت کنیم. توی زندگی یکی از مشکلات خیلی اصلی که ما داریم و ریشه خیلی از مشکلاتمون هست اینه که درباره حل مسئله خیلی نمیدونیم. نمیدونیم چجوری مشکلاتمون رو حل کنیم. برای همین یه چیز کوچیک میتونه منجر به یه دعوای بزرگ بشه و طبعاً توی رابطه های ما تأثیر بذاره، به خصوص وقتی که این میاد توی رابطه های عاشقانه میتونه آسیبای خیلی جدی بزنه بهش. یعنی برای یه چیزی که شاید خیلی مهم نباشه توی زندگی یا شاید خیلی هم مهم باشه فرقی نمیکنه، اگه ما بلد باشیم که چطوری مشکلمون رو حل کنیم میتونیم مدیریتش کنیم. خب بیایم ببینیم که چی کار میتونیم بکنیم. ببین ما برای اولین کاری که میتونیم بکنیم اینه که مشکلمون اصلا تشخیص بدیم. الان توی این بازی که شما کردین مشکل چی بود؟ این بود که کادو نداریم یا این بود که نمیتونیم تلفن بزنیم؟ کنسلش کنیم. مشکل کدوم بود؟ مشکل این بود که دیرمون شده یا مغازه ها بسته است؟ خیلی مهمه که مشکلمون رو شناسایی کنیم و بعد بر مبنای مشکلمون تحلیلش کنیم ببینیم که حالا چه کار میخواییم بکنیم و چه راه حلایی براش داریم. شما تنها راه حلی که براتون به ذهنتون رسیدین که یا کادو بخریم که پیشنهاد نازنین بود یا اینکه مهمونی رو کنسل کنیم که پیشنهاد سپهر بود. من فکر میکنم راه حلایی دیگه هم هست، مثل اینکه مثلا بهشون زنگ بزنیم یا وقتی رفتیم دیدیمشون بهشون بگیم که کادوتون اینطوری شد شکست و کادوتون طلبتون بعدن میاریم یا هر چیز دیگه شبیه این. چیزی که خیلی مهمه که بهش توجه بکنیم اینه که راه حل‌های مختلف رو یادداشت کنیم یا بذاریم جلوی رومون یا در موردش صحبت کنیم، بعد از اون راه حل‌هایی که تعیین کردیم و نوشتیم یا توی ذهنمون نوشتیم بیایم یکیشو انتخاب کنیم و تصمیم بگیریم که می‌خوایم این رو انجام بدیم.
قبلش خب طبعا داریم ارزیابی میکنیم راه حل رو. نه بهترین راه حل چیه؟ شاید واقعا هم بهترین راه حل این باشه که مثلا مهمونی رو کنسل کنین اگه اینقدر براتون مهم هست. در اون صورت هر دوتون روش توافق میکنید و بهش عمل میکنید، اون وقت بازم دعوا نمیشه. شاید هم راه حل های دیگه به نظرتون برسه. به هر حال وقتی که ما راه حل رو انجام دادیم میتونیم نتیجه رو ارزیابی کنیم. اگر به جایی که میخواستیم رسیدیم حله، اگه نه دوباره برمیگردیم از اون لیست یه چیز دیگر رو انتخاب میکنیم انجامش میدیم. این راه حل خیلی ساده میتونه به ما کمک بکنه که جلوی خیلی از اختلافات رو بگیریم، جلوی خیلی از مشکلات جدیمون رو بگیریم. امیدوارم که این دفعه راحت تر بتونیم باهاش کنار بیاییم. میدونید که نقطه کور ما چیزی هست که ما بهش آگاه نیستیم توی رابطه میتونه تأثیر منفی زیادی بذاره و باعث ناراحتی ها و مشکلات خیلی زیادی و بعضا جدایی ها بشه. چطوری میتونیم این نقطه های کور رو تشخیص بدیم؟ اینها در ناخودآگاه ما هستن ولی در آگاه ما به شکلهای مختلف خودشون رو نشون میدن. اگر توی رابطه دائم دارین در مورد یه چیزی بحث میکنید یا یارتون رو در اون مورد با دیگری مقایسه میکنید یا در اون مورد وقتی که صحبت میشه خیلی تحریک پذیر هستید یا در اون مورد صداتون میره بالا و عصبانی میشید یا عکس العمل های تند دارید، اینها همه نشونه های این هست که شما در اون مورد نقطه کورتون هست و روش حساس هستید و نمیبینیدش و بحث های ما و دعواهای ما بیشتر روی همین قسمت هست.